مردان از سن 50 سالگی به بعد دچار بزرگ شدن پروستات میشن و سرطان پروستات شایع‌ترین نوع سرطان در بین مردان هست. عوامل مختلفی روی سلامت پروستات اثر میذارن که یکی از اون مهمتریناش بحث تغذیه است که تو این ویدیو هم عوامل مثبت و هم عوامل منفی رو با هم بررسی می‌کنیم. خب همونطور که می‌دونید پروستات یه غده است که تنها در مردان وجود داره و در چرخه باروری هم نقش داره. یکی از اون مواد غذایی که خیلی توی سلامت پروستات میتونه تاثیرگذار باشه بحث همین کنجد هست. کنجد به خاطر اینکه سرشار از روی هست میتونه توی چرخه باروری و سلامت پروستات نقش مفیدی داشته باشه. جوری که دیدن کسانی که مبتلا به بزرگ شدن پروستات میشن معمولا تا 75% کمبود روی دارن. البته جالب بدونید که روی از منابع غذایی هم بهتر جذب میشه تا مکمل‌ها. به خاطر همین منابعی مثل کنجد، بادام و دانه کدو تنبل بهتر هستن. یه غذای خیلی خوب دیگه‌مون میشه گوجه. گوجه نه تنها ویتامین C خیلی بالایی داره بلکه یک آنتی اکسیدان خیلی خوب به نام لیکوپن داره که اصلا دیدن ضد سرطان پروستات هست. این لیکوپن فقط دقت کنید چون در گوجه چسبیده معمولا به پوسته گوجه، بهتره که شما گوجه رو به صورت پخته استفاده کنید یا اینکه مثلا از رب گوجه استفاده کنید یا گوجه رو توی خورشت یا مثلا املت استفاده کنید تا این لیکوپنش بهتر جذب بشه. از منابع دیگه لیکوپن هم میتونیم استفاده کنیم مثل گریپ فروت یا هندونه، ولی گوجه بیشتری میشه داره. دوم غذای خوب میشه ماهی سمن و به طور کلی ماهی‌های چربی که حاوی امگا 3 بالایی باشه. امگا 3 به خاطر اون نقش ضد التهابی که داره نه تنها کمک میکنه که خیلی از بیماری‌ها مثل سرطان‌ها کاهش پیدا کنن، بلکه اگر همراه باشه با یک وزن مناسب و ورزش دیدن که با کاهش خطر سرطان پروستات هم به طور مستقیم میتونه ارتباط داشته باشه. منابع دیگه‌اش میشه مثل گردو یا سبزیجات مثل خرفه. فلفل لومه هم به خاطر اینکه ویتامین C خیلی بالایی داره دیدن که میتونه مانع بزرگ شدن پروستات میشه. منابع دیگه‌ای که فلفل لومه خوبی دارن از بروکلی بگیریم تا مرکبات هم میتونن همچین نقشی رو داشته باشه. سبزیجات برگ‌سبز به علاوه پیاز سیر هم دیدن به خاطر اون ویتامین هایی که خیلی زیادی که دارن میتونه توی سلامت پروستات کمک کننده باشه. از طرفی برخی از ترکیبات گیاهی که حاوی بتا استرول هستن، یعنی مثل آووکادو، مثل جوانه گندم، مثل دانه کدو تنبل، اینها هم دیدن میتونه خواص ضد التهابی داشته باشه. خب این شد غذاهای خوب. بریم سراغ غذاهایی که میتونن روی سلامت پروستات اثر منفی بذارن. سردسته این ترکیبات میشه گوشت قرمز و گوشت‌های پروسس شده مثل سوسیس کالماس، به خاطر اینکه نه تنها چربی اشباع خیلی بالایی دارن بلکه به خصوص اگر به صورت پخت‌های مثل کباب کردن یا گریل شدن هم استفاده بشن، این حاوی ترکیباتی به نام هیتروسیکلیک آمین‌ها میشن که اینها با خیلی از سرطان‌ها به خصوص سرطان پروستات میتونن رابطه داشته باشن و وضعیت رو بدتر کنن. به خاطر همین توصیه میشه که شما از سایر گوشت‌ها مثل گوشت‌های سفید، مرغ، ماهی یا حتی بوقلمون استفاده کنید. از طرفی لبنیات هم برای سلامت پروستات دیدن زیاد مناسب نیست، به خصوص لبنیات پرچرب. نه تنها عامل التهاب‌زا است بلکه حتی لبنیات کم چرب هم دیدن برای کسانی که مستعد بیماری‌های پروستات هستن شاید زیاد نباید توصیه کنیم. به خاطر همین توصیه میشه اول بیاین از سایر جایگزین‌های لبنیات دامی مثل شیر سویا، شیر بادام اینها استفاده کنید و اگه می‌خواید لبنیات استفاده کنید حتما از نوع کم چرب اون باشه. در رابطه با نوشیدنی‌های الکلی و الکل هم که نیاز به گفتن نیست. الکل میتونه با خیلی از سرطان‌ها از جمله سرطان دهان، سرطان مری و سرطان گوارش و همچنین مشکلات پروستات رابطه مستقیم داشته باشه. توصیه می‌کنیم از سایر نوشیدنی‌های مناسب مثل آب گازدار یا ماه شهید استفاده کنید. اگه بخوایم یه جمع‌بندی کلی هم بکنیم، به طور کلی غذاهایی که برای پروستات خوب بودن غذاهایی بودن که فیبر بالا و ویتامین‌های زیادی داشتن مثل میوه‌ها و سبزیجات، و غذایی که برای پروستات بد بودن غذاهایی بودن که چربی اشباع زیاد داشتن مثل گوشت‌های پروسس شده یا لبنیات پرچرب. به خاطر همین اگه این دو تا نکته رو به طور کلی بتونید دقت کنید میتونید توی سلامت پروستات برای شما خیلی نقش مهمی داشته باشه. امیدوارم مطالبی که گفته شد به درتون بخوره و بتونید از اونم استفاده کنید. ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایبتون مثل همیشه از ما حمایت کنید.